Thank you.
تیما میان تو آزادی خیلی بسته بازی میکنن. امروز دیگه واقعا پیکان فکر کنم همون واقعا مدل پیکان اتوبوسی دیگه نمیدونم. ما خودمون تو جام جهانی رفته بودیم خیلی دفاع میکردیم، ولی ما جلو اسپانیا هم اینجوری دفاع نکردیم. با این وضع دفاع کردن واقعا کار سختیه. الله توجیهی نداره، به هر حال ما باید راه بریم، اما متاسفانه کار سختی داریم. آره فکر کنم که تیم مسیر درستی. اول جا داره از هوادارمون تشکر کنم، 90 دقیقه تیممون رو تشویق کردن. حالا اگه هم آخرش ناراحت شدن حق دارن، چون اینکه استقلال ببینید پیکان خیلی دفاعی بود، ولی ما خیلی موقعیت داشتیم، واقعیتش از موقعیتمون استفاده نکردیم. به اینجور تیما باید زود گل بزنید، چون هرچی بگذره بازی سخت‌تر میشه. ولی فکر کنم ما واقعا یه طرفه بود، یه دقیقه یک تا دقیقه 90 خیلی موقعیت داشتیم. بازی که بازی خیلی خوبی بود، فکر کنم تونستیم نقاط قوت استقلال آنالیز کنیم و به خوبی بتونیم بازی مدیریت کنیم. بازی کردن روبروی استقلال اونم تو ورزشگاه آزادی همیشه شرایط خاص خودشو داره و سخته. خوشحالیم که تونستیم دست پر از زمین بیایم بیرون. خدا رو شکر ما از اول هفته برنامه ریزی کرده بودیم برای این بازی، خیلی خوب تمرکز کردیم از اول بازی، تمرکز کردیم که کارهای دفاعی رو به خوبی انجام بدیم. یه بازی خوب بود به نظرم. استقلال هم استقلال موقعیت داشت، اما ولی خدا رو شکر که تونستیم دست پر از اینجا خارج شیم. واقعا امروز داوری ضعیف بود. چرا؟ به خاطر اینکه نیمه اول همش بازی میخوابون، تو وقتی 50-50 هست همه رو پیکانی ها افتادن به نفع پیکان گرفت و بازی رو میخوابون داور. من به آقای بنیادی فرم گفتم که آقا یه مقدار دقت کن، اصلا تو اروپا 80% این توپایی که شما خطا گرفتی اصلا نمیگیرن، دقت کنی. این همه تماشاگر اومده داره هرس میخوره، باید بازی رو مدارا، فقط میخوایم بازی رو مدارا کنیم که دوتا تیم راضی باشن. یه توپ هم که خورد به دست بازیکنهای پیکان و میتونست پنالتی بگیره. به نظر من تا حالا راجع به داوری صحبت نکردم، ولی واقعا داوری ضعیف.